یک ځل بیا تاسو ته ښه راغلاست او هرکلی وایم په دې هیله چې ټول روغ جوړ اوسئ. د 8 بجو لنډه وقفه وه په خپرونه کې او له تاسو نه هم ځانګړې مننه کوو چې تر دې مهاله مو راسره ملتیا کوئ. ژوندون سهار خپرونه ده له 9 بجو نه تر 9 بجو ستاسو د کورونو مېلمانه یو. دا د خپرونې نیمې برخې ته رسېدلي یو. مخکې مو په خپرونه کې د اقتصادي چارو ځوان کارپوه سیلاب سمندر مېلمه کړی، د هیواد د اقتصادي وضعیت او همدارنګه بشري ځواک بشري سرچینو په تړاو یې راسره خبرې درلودلې. دا د دا ځل په خپرونه کې ټولنیزې برخې ته ورځو او په مؤثرو اړیکو به خبرې ولرو. ارتباطات مؤثر چیست په دې به هم خبرې ولرو. راسره په خپرونه کې فعال ځوان د فن او بیان تکړه استاد ښاغلی رشاد انسان دوست راسره مېلمه ده. انسان دوست صاحب تاسو ته ښه راغلاست. په خیر راغلی. ستړي مشئ. په خیر راغلی. ډېره مننه. سلام به شما و بینندای عزیزتان. بسیار تشکر که مرا در برنامهتان کور ودان سلامت اوسئ. قدرمندونکو په مؤثرو ښې او قوي اړیکو باندې په خپرونه کې خبرې کوو. معمولا په کورنیو کې، معمولا په ټولګي کې، معمولا په چاپیریال کې، زموږ په د کار په ځای کې موږ ډېری ستونزې لرو په اړیکو کې چې اړیکې مؤثرې نه وي، اړیکې ښې نشو ساتلی. کم الفاظ، کم رفتار، کم کردار، کم هنر باید ولرو تر څو مؤثرې اړیکې باید ولرو، قوي اړیکې باید ولرو، ښې اړیکې باید ولرو. او اړیکه څومره د یو انسان مثلا یو انسان ته ارزښت ورکوي، ښې اړیکې د انسان په ژوند باندې څه تاثیرات لري، د یو شخص په ژوند باندې په ټولنه کې څه تاثیرات لري، په دې به خبرې کوو. خو لومړی به راوګرځو انسان دوست صاحب ته. ما مخکې مو ورته ویل چې تخلص دې رانه غلط نه شي، خو راګرځو انسان دوست صاحب دې ته چې کومې اړیکې ته مؤثر اړیکې ویلی سو. مؤثر اړیکې یعنی څه؟ بسیار زیاد تشکر. در این گپ ان شاء مشکل نیست؟ مشکل نیست. مهربانی وکړئ. درست است. خب ارتباط مؤثر به ارتباط گفته میشه که بین هم راحتی و رضایت کلا مشخص باشه. اگر در ارتباط ما قرار داشته باشیم که یعنی رضایت و راحتی در ارتباط نباشه، متاسفانه ما ارتباط مؤثر گفته نمیتونیم. هر قدر که در ارتباطی که با دیگران ما میگیریم اگر درست و صحیح به حساب ما و شما با او برخورد بکنیم، با او حرف بزنیم، با او گپ بزنیم، مطمئنا یک ارتباط مؤثر خواهد داشتیم. بله. معنا ولې خلک په مؤثرو اړیکو کې مشکل لري یا نشي کولی چې مؤثر اړیکې برقرار کړي یا ارتباط مؤثر با هم داشته باشند یا هم در این ارتباط مشکل دارن؟ بله. خب افراد اشخاصی که در افغانستان زندگی میکنن متاسفانه از سواد کامل یا هم از سواد کافی برخوردار نیست. البته بعضی ها که متاسفانه این باعث میشه که ما درست نتونیم یک ارتباط خوب برقرار بکنیم. اگر ما یعنی سواد ما یا هم فهمیدگی ما، دانستگی ما زیاد شوه و بهتر شوه، مطمئنا یک ارتباط خوب ما میتونیم برقرار بکنیم. و ریشه از این گپ هم میتونیم از جایی بگیریم که بعضی اوقات خصومت های دو طرفه هست، خصومت های انسانی است که از گذشته ها مانده و به مو خاطر نتونستیم یک ارتباط خوب برقرار بکنیم. مشکلات زیادی هست. مثلا ناامنی بزرگترین مشکلی است که ما نمیتونیم با افراد جامعه یک ارتباط خوب برقرار بکنیم. اگر ناامنی باشه متاسفانه کسی با کسی کار نمی داشته باشه، کسی با کسی ملاقات نمیکنه، چون میترسن که مبادا جان خود را از دست بدن. پس این مشکلات یعنی در قبال از این مشکلات دیگری هم است که اگر صحبت بکنیم شاید انسان دوست پرازو دیتا در محالی که مثلا کار میکنیم یا در خانه می باشیم یا در جای کاری یا هم در مکتب یا در پانتون، کدام نکات باید در نظر بگیریم تا یک رابطه خوب همراه دوستای خود داشته باشیم؟ خوبی برمیگرده به اون سوالی که چگونه یک ارتباط مؤثر ما برقرار بکنیم با دیگران. خب این راه ها و روش های زیادی داره. اولین گزینه که من همیشه بالاش تاکید دارم که بتونیم یک ارتباط خوب برقرار بکنیم اخلاق است. اگر اخلاق کامل داشته باشیم مطمئنا هر فرد هر کسی که باشه ما را دوست می داشته باشه. اخلاق منبع ارتباط خوب است. دومین گزینه برخورد خوب است، برخورد خوشایند است، برخورد با لبخند است. اگر ما و شما با پیشانی تارش با اعصاب خراب با یکی برخورد بکنیم طبعا او هم عین عمل انجام میده. اگر ما و شما یک لبخندی به او بزنیم، اگر ما و شما او را دلش به دست بیاریم، یک چند کلمه خوب بر از او بزنیم، طبعا ارتباط ما خوب میشه. یعنی این راهایش است. و دیگه ای که دوست یا هم اون فرد مقابل خود را دشمن فکر نکنیم. این یک مشکل بزرگ ما است. اینمی نفر مرا بدم میاد.
کتش گپ نمیزنم. بله. یعنی هم ما این رقم هستیم، یعنی بسیار مشکل اندکی است، اگر نه دو تا یک چیز بسیار پیش پا افتاده رخ داده، ولی ما مشکل داریم. از درون خود خورده میریم که آدم چرا طور کرد یا چرا این کار کرده. اینی خصومت های درونی ما است که ما رو نمیمونه یا با فامیل یا با بیرون یا در محل کار یا در جاهای دیگه ارتباط خوبی برقرار بکنیم. این هم یکی از مسائلش است. و میتونیم بگوییم که اینجا ما چند چیز دقت در گفتار ما هست. یعنی ما هر حرفی را که میزنیم اوایی گپ نزنیم. خداوند متعال درست است که زبان مفت رایگان به دست ما داده، ولی حرفش مفت رایگان بیرون نکنیم. همین هر چیزی که از دان ما آمد نگوییم به فرد مقابل. میبینیم خوب مشناسیمش که این فرد یا هیچ نمیشناسیمش، نظر به خصلتش، نظر به شخصیتش ما شما باید رفتار بکنیم که ما بتونیم یک ارتباط خوب برقرار بکنیم. مسئله بعدیش حقیقت گفتن است. اگر حقیقت بگوییم طبعا ارتباط خوب میشه. هر کسی که بخواه میاد امروز ما صحبت میکنه، میگه این آدم حرف حق میزنه، این آدم حقیقت هم میگه. پس اینجاست که ما میتونیم بسیار خوب ارتباط برقرار بکنیم. مسئله دیگهش تمجید و تعریف کردن از خود است. این کار باید نکنیم در ارتباط. فرد مقابل بعدش میاد. مثلا ما شما باشیم یا کسی بیا پیش روی ما استاد بگویم من این هستم، ما آن هستم، فلان هستم، هیچ سوال هم نکردی ازش. اگر زیاد از خود تعریف و تمجید بکنه طبعا هم برای ما مشکل ساز میشه. این راه ها و روش هایی است که ما میتونیم بسیار خوب یک ارتباط موثر. البته راه های دیگه هم وجود داره. من فعلا به مقدار بسنده. قدرت ارتباطات در جامعه مختلف چگونه است؟ طبعا یک قدرت خیلی فوق العاده داره. ببینین امروز جهان به دهکده کوچک توسط سوشیال میدیا مبدل شده، یا هم توسط اینمی صفحات اجتماعی ما یا هم توسط اینترنت. یک ارتباط قوی بین جهان توسط یک اینترنت برقرار شده. ببینین این ارتباطات چقدر سهولت ایجاد کرده، چقدر مردم تغییر کرده، چقدر جوامع را تغییر داده. اگر ارتباط نباشه طبعا من مقوله مثلا همیشه میگم انسان بدون انسان هیچ است. اگر ما پروفسور باشیم، اگر دکتر باشیم، اگر فهمیده باشیم، ولی اگر در یک کنج خانه بشینیم با کسی سر کار نداشته باشیم و از او علم ما چی به دست میاریم؟ پس یک قدرت خیلی قوی و یک قدرت بسیار بارز در جوامع مختلف، نه تنها اینجا که در تمام ادوار و تمام کشورهای جهان. بالکل. انتدوس ابرازو دیتا مک افغانی ټولنې ته راګرځو، افغاني کورنیو ته راګرځو. ډیر کله مثلا میندې او پلاران غواړي چې خپل زوی ته کوژده وکړي. دا ګرځي کورنیو ته، دا ډېره ښه پوښتنه ده زما له نظره چې موږ باید ورته متوجه اوسو. کورنۍ زی خپل اولاد ته مثلا دوی ارتباط نه لري، دوی خپل منځ کې اړیکې نه لري، دوی نه پوهیږي د یو بل په خوی، په عاداتو، په رفتارو، په کردارو، په خواهشاتو، په غوښتنو، په دې باندې نه پوهیږي. ولې کورنۍ زی یوه جلکۍ خپل زوی ته کوي و بیا ترنه د ښو اړیکو توقع هم لري. څومره تاثیرات لري خپل انتخاب او څومره ضررات لري د بل چا انتخاب د چا په ژوند باندې. ډېره مننه، ډېره ښکلی سوال ده. د این قسمت انتخاب، وقتی که در بخش انتخاب ما قرار میگیریم، اینجا مسئله زندگی هست، یک روز دو روز نیست مسئلهش. این مسئله تمام عمر است. اگر در این انتخاب یا هم در این مسئله دقت صورت نگیره متاسفانه زندگی متبا میشه. زندگی خوش نمیگذرانیم. ما اینجا نمیگم که یا انتخاب خود ما باشه یا انتخاب فامیل باشه. نظر به شرایط، نظر به خصلت ها، نظر به عادت ها، نظر به مفهمیدگی و دانایی هر دو طرف باید انتخاب صورت بگیره. خب اگر پدر میخواد که به فرزند خود یعنی کدام انتخاب داشته باشه، طبعا باید فرزند در جریان بانه. آیا از خصلت از آیا از چهره از آیا از رفتار و کردار از آیا تو خوشت میاد نمیاد، آیا اینمی پیوند تو قبول داری نداری. اگر قبول شد، در صورت قبول شدن باز ما بسیار راحت میتونیم که امور رابطه را پیش ببریم. اگر نی که پسر یا هم دختر رضایت دهی ندادن، متاسفانه هیچ گاهی نمیتونیم ارتباط خوب داشته باشیم. ببینین یک چیز دیگه هم که در بخش ازدواج یا هم در بخشی که ما بعضی از ازدواج های ما ناکام میشه، دیگه است که ما بیشتر میخوایم چیزی که من هستم او باشه و چیزی که او است ما باشه. یعنی ما میخوایم یک انسان دفعتنی تغییر بدیم. کسی که 20 سال 21 سال عمر خود را در یک حالت سپری کرده، ما دفعتن میگیمش که تو اینی کار نکو، اینجا نرو، اینی کار. مثلا زیادتر قواعد بالایش اضافه میکنه. اینی مشکل ایجاد میکنه که ما ارتباطات ما را از دست میدیم. اگر امو دکتر انوشه میگه محکم بودن یا هم مستحکم بودن ارتباط در تفاوت هست. اگر ما تفاوت ها را بپذیریم،
که یعنی هر چیزی که تو هستی من میپذیرم و هر چیزی که تو هستی تو بپذیر. یعنی امی قسم باید این مسئله درست پذیرش یا بل صورت باید بگیره. اومنی. بله قبول بکنیم، نه ای که من میخوایم مثل تو باشم تو باشد مثل من باشی. این قسم اگر شود ارتباط در نیم راه قطع میشه. ارتباط مسرع همین ارتباط درباره تصمیم گیری چقدر تاثیر بالای تصمیم گیری داره؟ طبعا من همین تصمیم که چند روز پیش گرفتم براتون یک مثال بسیار بزرگش از این رابطه. ما 10 بجه روز با یک دوست خود که ارتباط داشتم با اونا ششتم، یک گلاس قهوه نوشیدیم. بعد از او یادم گفت بریم بامیان. ما 10 بجه تصمیم گرفتیم 2 بجه طرف بامیان حرکت کردیم. تصمیم گیری یا هم ارتباط در تصمیم گیری خیلی موثر است. اگر ارتباط خوب باشه، مثلا اگر ما با اون دوستم یک ماز یا مثلا خصومت می داشتم یا دشمنی می داشتم یا بعدم می آمد بعضی خصلتاش، ما 100% می گفتم نه خیر نمیام جایی. اما ارتباط ما موثر بود که حرفش خوشم آمد، ما تصمیم گرفتیم که بریم. پس ارتباطات موثر در تصمیم گیری 100% رول داره. اگر ما ارتباط خوب داشته باشیم تصمیم های خوب میگیریم. چرا ما کوشش میکنیم که نه تنها خود ما حول یا هم با کسایی که ارتباط داریم اونا هم باید رضایت کامل داشته باشن از ما. اگر این قسم شود طبعا یک ارتباط خوب می داشته باشیم و یک تصمیم بسیار قاطع بسیار عالی و محکم خواهد گرفتیم. انسان دوست برازو دیتا یو کورنۍ ده په خپل میس کې ماشومانو باندې غږیږي. کورنۍ په خپل میس کې ښې اړیکې نه لري، ښه ارتباطات نه لري، ورور د ورور سره په جنګ دی یا دوی خبره نه مني. معمولا داسې کېږي. موږ په ځمکو باندې هم جنګ کوو. ځمکه د خدای ده خو موږ پرې جنګ کوو چې دا زموږ حق ده، یو بل ولو یو بل وژنو. زموږ په قومونو کې دا ډېر دي چې په ځمکو په جایدادو په دې پیسو په تلیفونو په دې شیانو باندې. خو بیا راګرځو که په یو کورنۍ کې د کورنۍ مشران د خپل ترونو سره د خپل ماماګانو سره د خپل عمه او خاله او کاکا د نږدې عزیزانو سره ښې اړیکې ونه لري، مؤثرې اړیکې ونه لري، ښه ارتباطات ونه لري، ماشوم په دغه کورنۍ کې په کم ذهنیت رالویږي؟ بسیار یک سوال قوی. ببینین او طفل که اگر این حالت ببینه طبعا او هم خصومتی میشه. برای من یک دوستم گفت چگونه بتانیم، خب گرچه بحث ما اجتماعی است، گفت چگونه بتانیم ذهنیت طالب تغییر بدیم. گفتم طالب ذهنیتش تغییر نمیکنه. چون طالب بزرگ شده ذهنیتش پخته هست، او هیچ گاه تغییر نمیکنه. ما بیاییم سر نسل طالب کار بکنیم، سر طفل طالب کار بکنیم که بتانیم ذهنیت طفلش تغییر بدیم و که بزرگ شود طبعا همونطور یک شخص مفید، یک شخص مؤثر در جامعه بروز میکنه. اونطور اگر فامیلا باشه، اگر تو حالت در یک فامیل جریان داشته باشه، متاسفانه از اولادش هم چونین تقاضا میره. عین عمل او هم انجام میده و به می قسم نسل از او انجام میده، به می قسم نسل از او اینطوری دوام میکنه. چه خوب است، چه خوب است بیایم با همگی صمیمی باشیم، با همگی عشق ورزیم. ببینین اگر خاله ما هست، اگر عمی ما هست، اگر کاکای ما هست، اگر مامای ما هست، یا پدر است یا مادر است یا برادر است، هر کسی که است، یک لطف خوش به او ما و شما اگر داشته باشیم طبعا ارتباط ما خوب میشه. ببینین بعضی اوقات ما خود را خب یک چیزی از به نام غرور افغانی میگنش. این غرور افغانی که است یک کمک مشکلات زیاد برای ما ایجاد میکنه. حالا میگیم که والا ما چطور برادر خوردم است، ما چطور امروز صحبت بکنم یا چطور امروز خنده و مزاح کنم، ما خو کلان هستم، ما خو بزرگ هستم، یا پدرم می قسم میگه فرزندم از چیزی را نمیفهمه بی عقل است، یا فرزند میگه که پدرم پیر شده دیگه از عقل خود کار نمیده. اینی مفکوره های بسیار بد ما است که ما خود ما در درون خودی را پرورش میدیم. این که پرورش پیدا میکنه طبعا رابطه ها را خراب کرده میره. هر روز برای رابطه ما یک مشکل ایجاد میکنه. چه خوب است که همگی را به دید خوب ببینیم، همگی را به دید مثبت ببینیم. زندگی ما مثبت میشه، به موفقیت نائل میشیم. حالا اگر از راه خشونت پیش بریم، متاسفانه هیچ کسی از راه خشونت نتونسته که یک چیزی را حاصل بکنه. اگر حاصل کرده بالاخره سرنگون شده. پس بیایم از مهر و محبت استفاده بکنیم. در هر فامیلی که هستیم حداقل به خاطر فرزندای خود خصومت ها را کنار بگذاریم، بدی ها را کنار بگذاریم، دید بد، دید منفی را از خود دور بسازیم تا بتانیم یک اولاد خوب داشته باشیم، یک اولادی که واقعا برای کشور خود، برای می کره خاکی خصوصا اینا خدمت کرده بتونه، اینا یک کاری کرده بتونه. اگر نه که ذهنیت ها خراب باشه از فامیل، طبعا برای اولاد هم اثر میده. بالکل. فیروز جان پښتنه لري که پښتنه وکړه یو ډکه پښتنه وکړو. انسان دوست پرته له اړیکو ارتباط د ژوند ناممکنه ده. څنګه کولای شو یو ښه اړیکه ولرو مقابل لوري سره؟
خب این گفتم پیشترم راه های مختلفی داشت که ما لبخند مثال زدیم، ما عشق مثال زدیم، ما دقت در گفتار مثال زدیم. رفتارها و روش های زیادی است که ما میتونیم بسیار خوب یک ارتباط عالی داشته باشیم. بعضی اوقات بعضی افراد هستن میگن من این فرد نمیشناسم ولی میخوایم امروز صحبت بکنیم، میخوایم امروز ارتباط داشته باشیم، ولی میگه از کجا شروع کنم، از کدام قسمت من باید این کارو بکنم. یک چیز من به اونا میگم که تصمیم بگیرن که واقعا میخواین حرف بزنن. بله. تصمیم قطعی، دو دل نباشن من برم گپ بزنم نزنم میشه نمیشه. اگر این مسائل وجود داشته باشه طبعا هیچگاهی کار کرده نمیتونه. و در پولش مثبت نگر باشه. من اگر امروز از این حرف زدم طبعا این هم امروز من حرف میزنم، میتونم یک ارتباط خوب داشته باشم با این. و اگر این قسم شوم ارتباط هم مؤثر میشه. و بخش بعدیش که اینا که برن خود مغرور و متکبر نگیرین در مقابل دیگران. هم میخوایم صحبت بکنیم، هم علاقمندش هستیم، هم دیگه خود بسیار کتا کتا در پیش روی میگیریم که یعنی من هستم تو پایین هستی من بالا هستم. اگر این حالت ها باشه طبعا ارتباط مؤثر قطع میشه و شاید هم هیچ ارتباط هم رای ما نگیره. میان روی را محبت لبخند اگر در لب خود داشته باشیم، هر فردی که باشه با او واضح ارتباط خوب برقرار میکنیم. من یک مثال بسیار واضح بر شما میزنم. امروز یک دوستم میرفتم طرف یک منطقه، در این منطقه یک دو نفر سر کوچه استاد بود، بسیار بد طرف مسائل میکرد. یعنی آنچنانی که خدا میدونه ما امروز چی کردیم. همین دوستم کمی خونگرم بود، گفت بیات بریم بچا نزدیکی تو طرف ما تو بد مسائل. دست مرا کش کرده برد طرف ازی. اینجا که نزدیک ازی شدیم پیش از اینکه دوستم کدام کاره بکنه، همین کسی که بسیار بد طرف مسائل داشت، من در بغل گرفتم. خنده کردم امروز. دست دادم امروز گفتم خیرت از برادر جان، چرا با این نگاهی بعد تو ما استقبال میشیم؟ ما چی کردیم؟ ما اینجا نمیشناسیم اینجا کسی را نکار، فقط کمی کار دارم به آخر کوچه پس میرم طرف خانه. این آدم از 180 درجه قهر خود به زمین نشست. موم واری نمیشد. نه ولی از ما عادت مسئله یک چیزی گفت که یعنی پس دوباره مسئله را درست ساخت. اگر من دوستم میموندم اگر برخورد میشد طبعا یک عموم طرف میزد یک جنجال بسیار بزرگ میشد. اما با یک لبخند، با یک آغوش کشی، با یک جبین باز ما تونستیم که یک مشکل بسیار بزرگ حل کنیم. یعنی این میتونه بسیار خوب ماهر محبت موم حل میکنه، نفر درون کوب میکنه که هیچ گاهی دیگه فراموشش نشه. نفرت مینه به تو کې سن دوسه پرازو دیتا زمکه هیواد تر ډیر جګړه ځپلای دی، جګړه ده پکې بد حالات دي، بد تصاویر دي په ټولنیزو رسنیو کې چې باید موږ ښه شیان خپاره کړو، باید موږ د ذهنیت جوړونې دپاره کار وکړو. خو برعکس د جګړې تصاویر دي، د مرګونو تصاویر دي، د شهیدانو تصاویر دي، دا پورته کیږي. یو جګړه ځپلي هیواد کې یا جګړه په مؤثرو اړیکو باندې څه تاثیرات لري، څومره ذهنونه خرابولی سي، څومره یو کورنۍ تخریبولی سي، څومره ځوانان تخریبولی سي. طبعا جنگ امو از نامشان پیداست که یک چیز بسیار منفی هست. اگر این در یک جامعه باشه، اگر این در یک خانه باشه، اگر در هر جایی باشه طبعا مخرب کننده هست. هم ذهن هم مخرب میکنه، هم جسم هم مخرب میکنه، هم روح هم مخرب میکنه. هیچ عضو بدن تو سالم نمیمونه اگر جنگ وجود داشته باشه. اگر ما و شما بیایم در راستای مهر و محبت کار بکنیم طبعا این چیزا از بین میره. ببینین حالا میگن 10 دهه یا 4 دهه است که در افغانستان جنگ است. من میگم بسیار وقت میشه که جنگ زیاد است، از حد گذشته. پس ما و شما در این 40 سال یا در این 50 سال چه به دست آوردیم از این جنگ؟ نفرت. طبعا غیر نفرت، غیر بربادی، غیر تباهی، غیر ذهنیت های منفی دیگه چیزی ما حاصل نکردیم. پس از نامش پیداست که طبعا این مخرب کننده است. پس چه خوب است که ما در زدودن از این باشیم، در از بین بردن از این باشیم. ببینین ما و شما همیشه میگیم که والا کشور خراب است، جنگ است، انتحاری است، ونک است، این آسان است، همیشه میگه پاره میزنیم. ولی راه حل بر از اینا ما و شما باید پیدا بکنیم که راه حل چی است. به نظر من راه حل سواد است، راه حل علم است، راه حل فهم است، معرفت است. اگر ما و شما در این راستا کار بکنیم خوشبختانه بگوییم 100% بگوییم که تمامی خصومت ها یکی از بین میره. اگر نی که ما و شما بریم دمو 40 سال گذشته و گذشته های خود تعقیب کرده بریم، طبعا گذشته ها چندان گذشته نبود و آینده ما را هم خراب کرده. ډیره زیاته مننه. کور ودان سلامت. ډیره مننه. اگر شما اجازه بدین یک شعر هم مدارم ان شاء الله که امروز تقدیم بکنم. مهربانی. من ایست آخرین گپ برای بینندای عزیز. مهربانی. برخیز که با هم به این ملک دعا کنیم، زنجیر بشکنیم و آزادی صدا کنیم. گرچه که صدایم به گوش ظلم نمی رسد، برخیز بیا مهر محبت روا کنیم.
کشور ز دست جهل و فریب تکه پاره شد. برخیز بیا ما و تو مکتب بنا کنیم. گرچه که صدایم به گوش ظلم نمی رسد. برخیز بیا مهر و محبت رفا کنیم. ډیر ښایسته، ډیره زیاته مننه. شورودن سلامت، ډیر ښایسته. قدرمنلیدونکو له تاسو هم مننه چې زموږ ملتیا کوئ په خپرونه کې. اوس هم د 8:30 بجو لنډه دمه، تر لنډې دمې وروسته فیصل جان میر رازي تاسو ته د ورځپاڼو برخه وړاندې کوي.